از قلب یک مادر برای دختری که روزی راه خودش را خواهد ساخت. من هرگز دخترم را از هراس قضاوت‌ها تغییر نخواهم داد. من هرگز دخترم را قربانی حرف‌های بی‌پایه و بی‌اساس مردم نخواهم کرد. هرگز نخواهم گفت این گونه نباش تا دنیا و آدم‌هایش از تو راضی باشند. نخواهم گفت رنگ‌های دلبرانه نپوش، عطرهای دلبرانه نزن، کارهای دلبرانه نکن. من دخترم را آنقدر قوی تربیت خواهم کرد که هیچکس جسارت دسترازی به حریمش را نداشته باشد. من دخترم را از محبت و عشق سیراب خواهم کرد تا هر بی سر و پایی توان سر کشیدن به قلب ارزشمندش را نداشته باشد. به دخترم خواهم گفت که دوست داشتن شرطی نیست، عشق شرطی نیست، که هر جور و در هر شرایطی دوستش دارم. خواهم گفت که آدم هر چقدر هم که حواسش باشد گاهی اشتباه می کند. خواهم گفت که او همیشه عزیزترین من است. خواهم گفت که اشکال ندارد گاهی مغرور باشد و مهربانیش را دریغ کند. من به دخترکم اجازه می دهم خودش باشد، خودش تصمیم بگیرد و خودش بخواهد که بدون ترس و اضطراب زیر نگاه امن من شیطونی دخترانه کند. آفرین دخترم. 1 2 3. Hello everybody, welcome to my channel. Please like, subscribe and share my channel. Thank you very much. See you tomorrow. چقدر جالب گپ زدیم. امروز میتسومرم، میریم همراه بهار جان. کجا میری بهار؟ میخوای گپ بزنی؟ گپ بزن. آمدیم بیرون همراه بهار جان و اینجا هم قاسم جان. کلگی آمده بیرون. ما هم گفتیم که بیایم بیرون دیگه از آب و هوا. سعی کو چی آب و هوای خوبیه واقعا. دستایش بهترین آب و هوایه. کم در آفتاب گرمه دیگه. ما آمدیم اینجا دستایش شیشتیم سر از تخت دیگه. عالی جای همگیتان خالی. هفته آخر ماست از اسفی دیگه. درسای من بخیر خلاص میشه. من که کلا دیگه میرم از آگوستی انشالله گروندم میخوایم شروع کنم دیگه، که انشالله که همه چی در گروندم خوب پیش بره دیگه. 5 شنبه یه هفته هم فیکا داریم، دور هم دیگه جمع میشیم همراه بقیه هم کلاسی هایم و 2 تا از معلمایی که داریم. دور هم دیگه جمع میشیم و فیکا میکنیم و دیگه آخرین جلسه از درس هست و تعطیلات ما شروع میشه تا آگوست، تا 10 یا 12 آگوست. بعد دیگه دوباره شروع میکنیم درس را دیگه. انشالله که همه شما تعطیلات خوبی داشته باشین. آرزوی روزهای خیلی خوبی براتون دارم. شما چه برنامه‌ای برای تابستانتان دارین؟ ما که هیچ برنامه خاصی نداریم، گرچه که قاسم جان تعطیلات خودم گرفته، ولی خب دیگه قرار نیست که سفر دوری بریم. دمی سویدن هستیم، دمی استکهلم دیگه، که شاید تا شهر مالمو بریم دیگه. مالمو هم شهر قشنگی هسته دیگه، که اینجا واقعا قشنگه. تابستانش نباید از دست داد. عالیه آب و هوای اینجا دیگه. اگه به نظر من اگه بخوایم سفر کنیم در زمستان بهترین گزینه است برای سفر دیگه. تابستان اینجا به نظرم خوبه که همینجا باشی، از آب و هوا، از طبیعت، از محیط اینجا استفاده کنی.